آبجی آبجی آبجی، وای آبجی، خبر خیلی بدی براتون آوردم. خدایا خیره، بگو. حالا میخوای منو سکته بدی خواهر؟ اصلا نفهمیدم چطور اومدم. شوکت تماس گرفته بود. همه چی خوبه آبجی؟ شوکتم خوبه؟ هیچی خوب نیست. چی شده؟ داداش اصلا به رحمت خدا رفت. وای خدا. خواهر عزیزم، اون که بچه هم نداره. چطور این اتفاق افتاد؟ دیشب صحیح و سالم خوابیده، اما صبح دیگه بیدار نشده. امشب ساعت 9 مراسم خاک سپاریشه. یالا حاضر شین، باید بریم. آره. عجله کنین درسم. بقیه کجان؟ بچه ها رو نمیبینم. کجا رفتن؟ تارا رو با خودشون بردن بیرون. وای آبجی، تارا که دوره عدتشه. چه نیازی بود با این شرایط بفرستیش بیرون؟ حالا میاد، چرا نگران میشی؟ من میرم حاضر